خوش اومدید جان کریم کانال را فارسی برونات. برگشتیم با یه کار جدید، یه کاری که جدید. تو چنل ما خیلی مثلا جدیده جوره. خب اونم یه آهنگ زیرزمینیه. خب حالا از فرشاد، خب اسم ترکم تماس از آلبوم جدیدش، خب که حدوداً 2 الی 3 هفته پیش آپلود در واقع ریلیز شده بوده. خب ولی من از اونجایی که میدونم اهل مثلا چیزای زیرزمینی اونا نیستم، مثلا کلا یه سلیقه خاصی تو موزیکم دارم، خب نرفتم مثلا سراغش. ولی این کاورش منو خیلی مغلوب خودش کرده. مغلوب من یا جذبت کرده؟ آره. مجذوب خودت کرده، جفتش ده همش. آره. خیلی عجیبه خاصن. یه ذره شبیه چیزم هست، یه ذره شبیه اون جنه تو هری پاتر. آفرین. حالا خب به چند دلیل واسه هم جذاب شد. یکی این که آقا این هم میگیم زیرزمین مثلا حالا به درد نمیخوره یا هر چیزی، من میگم حالا نمیم شما میگین یا کیا میگم، من میگم. خب گفتیم آقا بذار اصلا بشنویم حرفشو، ببینیم مثلا چی داره میگه، شاید اصلا اوکی بود حرفش. میدونی چی میگم؟ حالا آدم میدونی یه جوری ارزش یه بار گوش کردن ببینیم آقا طرف چی گفته. بحث این نیستش که خوبه مثلا حرفشون به درد نخوره یا به درد نخوره، بحث اینه که آقا اون چیز پابلیک نیستش که همه دوست دارن. اون چیزی خب که آره، ولی من خیلی چیزا رو همه دوست ندارن. این مثلا خیلی چیزا رو همه دوست ندارن. خب من واسه همین گفتم آقا من مثلا چی دارم میگن. یه سری چیزا شنیدم که آقا شاید حرفشون تغییر کرده، شاید مثلا یه مدل دیگه دارن حرفشون، شاید چیز جالبی دارن میگن که چرا نشتبیم. بالاخره اینم یه نوع هنره. درست. یک دو دلیل دوم این که آقا دیگه واقعا خسته شدم از چیزای تکراری که هر روز دارین گوش میکنین و واقعا دیگه به نظر من در اومده. آره. دیگه حوصله هم سر رفته. شاید کلا یکی دو نفر یونیک مونده باشن تو مارکت واقعا. آره. حساب بکنیم. آره. ماکسیمم 3 نفر شبیه هم شدن. آره هم بعد همین خواستم یه چیز جدید بشنویم با هم دیگه. امیدوارم که شما خوشتون بیاد. چنک تماس ترک اول آلبومه و اینکه با هم دیگه میشنیم دیگه. فقط اگه تازه اومدین تو این کانال حتما دکمه سابسکرایب رو بزنین که ویدیو بعدی بسیم، یه لایک زنگونه یادتون نره، هشتگ جنگ کردین از کامنت پاره کنید، نه تنها کامنت این ویدیو، بلکه در سراسر فضای مجازی که سلامت خودتون رو نشون بدید. آقا یه چیزی هم بگم آنها کنم، یه دست وایسا. خب نگاه کنی این دست ها اصلا بهش فکر نکنی دست چی میتونه باشه. دست یه سری در واقع های شیطان هایی هن که ذهنی هن. آقا این مثلا خود یه آدمه. خب میدونی میتونی خیلی چیزا میتونی معنیش بکنه. مثلا من خودم دوست دارم اینجوری نگاهش کنم. من دوست دارم اینجوری نگاهش کنم، حالا فارغ از اینکه آقا طرف خودش چی بوده. من از آقا این شاید یه نگاه نکن، هر آدمی یه سری افکار خوب نسبت خودش میکنه، یه سری آه. افکار بد نسبت خودش میکنه. خب به نظر من مثلا من اگه اینو بیام قسمت بده خودم در نظر بگیرم، خب و اون دستای مثلا شیطانی رم، خب یه جورایی مثلا بگیرم چیزایی که رو من تاثیر بذاره، آره فکرای مثلا نگاتیو شیطانی که آقا میدونی شاید اصلا دوست نداشته باشی بگیش حتی. متوجه شد میگم؟ خب ولی تو خیلی خودت فکرش میکنی. من اینجورستم اینو تو واسه خودم دیدمش، یعنی وقتی دیدمش این حسو بهم دست داد. چیزی بهم نمیرسه. جالبیش اینجاست که با ریکابی هم هستش این. آره آخه خیلی شبیه اون جن تو هری پاتره. اونم لباس پاره داری ریکابی خودمون فلان و این حرفا. ولی ببینیم که واقعا چیه. ببینیم که واقعا چیه. نگا دستش هم کرده تو مغز یارو. تو مغزش. اوه آره تو مغز یارو. داره اینفلوئنس میکنه جورایی. این یکی رفت تو بدنش پایین دیگه. یه جایی گلی داره گوش کن را میره. صدای ناو آمینم که دارم ماشین رو دو زد باز کرد. صدا سگ داره میاد باب میاد سخت باشه. برمیگردیم با شنونده بعدی صحبت میکنیم. سلام، بگید که از کجا تماس میگیرید. تماسم از دل فتنس از زمان که منو تیکر خط انداخت رو این پیکر یه خلافم پر پیکر فشار. اوکی وایسا یه صدایی که ترسیده میدونی با داره رو استراب شدیده، مثلا میدونی دیگه استراب معمولی نیست، یه صدایی رو داره میلرزه و مثلا انشتنه شده است واقعا به آقا این چیه میگن اینجوری خوبی در نسبت گوش کردنش. واقعا خیلی وقت بود همچین ترک گوش کردم. آره. از بعد از آلبوم گوز اصلا همچین چیزی گوش نکردم. دیگه ما دیگه تموم کردیم، گفتیم آقا دیگه ما گوش نمی کنیم. ولی بزنیم خب این شنونده بعدی میدونی یه جوری انگار رادیویی داره مصاحبه میکنه. درسته؟ سلام، بگید که از کجا تماس میگیرید. تماسم از دل فتنس از زمان که منو تیکر
خط انداخت رو این پیکر یه خلافم پر پیکر فشار تا حدی میده سیقل آیا باقیش نمیاره نکبت حتی انگوش به تن حیرت که کی اومد کی مون کی بود کی رفت هر دفعه بیرون میزنه و جلدم یه هیکل با تهدید ایستاده بینم یه جوری با تحقیر نگاه میکنه که تنگ میشه واسم کل کشور توی ها چی میتونه باشه؟ این که گفت زمان منو طی کرد خب جالبه میدونی طی کردن ما یا باید فکر میکنم ببین کسی که کنترل زندگیش از خودش باشه اونه که زمانو طی میکنه و تو طول زمان میره ولی وقتی باشه... که زمان داره طیش میکنه خب یعنی زمان داره روی این تمام بارشو تمام سنگینیشو میذاره و اینو چی بهش میگن take a toll on somebody چی میشه مثلا خب یعنی مثلا یه جورایی پیرش میکنه و میمیره خلاصه میفرسایدش و میره خب و تموم میشه اون آدم خب به نظرم من اینجوری به نگاه میکنم وقتی یکی میگه آقا زمان منو طی کرد این شد میگم ایستاده بینم یه جوری با تحقیر نگاه میکنه که تنگ میشه واسم کل کشور توی حالتی مثل هیپنوتیزم میرم و عرق میباره به کل چهرم یک لحظه ببخشید چیه پای تلفنم باش توی تنگ فعلا من فاصله ها رو میبرم چیه پای تلفنم باش توی تنگ فعلا ها نمیدونم یه چیزی یه جالبم گفتش لحنش خیلی جالب. آره خیلی مثلا ترس داره میخوره یه همچین آدمی داره این لحنه رو میخونه درسته آره بعد یادش ببین یادته آها گفتش یه جو به تحقیق نگاه میکنه که کل دنیا واسه من میشه تنگ میشه کل کشور واسه من تنگ میشه خب داشته اجتماعی نیست داره چرا ولی میخوام اینو بگم دقت کنید تو همون هری پاتر همون جنه خوی تماش اولا که با تحقیرش بهش نگاه میشد خب یه جوری برده بود خب همین که برده بود بعد دیدی مثلا مدل هفت داشت همش میترسید مثلا یه جوری حالا تحقیر شده داشتش حالا چرا چقدر شباهت تو این قضیه هست چرا واقعا با این بین این دو تا کاراکتر سم کل کشور توی حالتی مثل هیپنوتیزم میرم و عرق میباره به کل چهرم یک لحظه ببخشید چیه پای تلفنم باش توی تنگ فعلا من فاصله ها رو میبلعم تنهایی از تنهایی میترسم دائما رادیو روشنه چون از صدای توی سرم میلرزم میخوام در برم از قصه سرزنش به صدای خانوم دستگو میچسبم سر چند ساعت روی صندلی بی حرکت دیر میگرد این خیلی حرف درستی بود خب یکی از چیزایی که توی این الان کل نکن یه اتفاقی که واسه مردم کل دنیا داره اتفاق میفته اینه که ما واقعا حالا یه جوری کاندیشن شدیم به این سمت خب با سوشال مدیا و مخصوصا این چیزای یه دقیقه‌ای که در افتاده شورت ریز و گوشر تیک تاک خب و حالا کل سوشال مدیا تو میترسی با اصلا با ذهن خود تنها بشی همش میخوای چیزی بگذر یه چیزی در حال خوندن باشه خب که تو نشینی دو دقیقه با خودت فکر کنی افکار خودت چون افکار خودت خیلی وقتا ترسناکن حالا من این اتفاقا خیلی جالبه من داشتم در تو کتاب 12 Rules for Life جردن پیترسن میخوندم خب همین تنها بودن با افکار خودت چی میشه که چقدر نیازه که به خودت بشه دقیقا تو چی هستی و کی هستی و کجا میخوای بری دقیقا. ولی تو با پر کردن ذهنت با مثلا به قول این حال نمام صدای زن قصه گو تو نمام رادیو یا نمام یا هر چیز دیگه میترسی با خودت افکار خودت تنها باشی همین بعضی خواهد به این فکر کنی که مثلا 50 سال پیش مثلا 40 سال پیش که مثلا آدم ها سر کشاورز بودن کشاورزی مثلا میکردن دوستان مثلا خارج از این فضایی بودن که جامعه بودش چجوری همش 24 سال 50 سال پیش الان مردم شهرم زندگی میکردن نه آره بیشتر جامعه مثلا اون چه 100 سال 200 سال پیش مثلا اون موقع کمتر روابط بوده چجوری مثلا تنهاییشون رو میگذروندن خودشون آره واسه هم جالبه آیا اونا فکر میکنن اونا هم یه جور دیگه مثلا خودشون رو کنترل میکردن و مثلا نمیخواستن با افکارشون میدونی تنها باشن گومی چستم سر چند ساعت روی صندلی بی حرکت دیر میگر چی هستم غلطه شادی و رقصم غلطه زبونش خشک و طلبکاره به میگه زبون و حرفم غلطه غلط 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 غلطه بدنم تب توی سر جهنم دیو میگه ای دقت بکنید دیو حالا این دیپ فکر میکنم بیشتر دولت شده دولته درسته که میگه همه چی غلطه شادی هم غلطه مدل هر کاری که تو میگه مدلش غلطه تگو میچستم سر چند ساعت توی صندلی بی حرکت دیر میگرد چی هستم غلطه شادی و رقصم غلطه زبونش خشک و طلبکاره بهم میگه زبون و حرفم غلطه غلط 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 غلطه بدنم تب توی سر جهنم گوشم افتاده گوشه رینگ در ریه قلبم درکه جلو هر قدمم دوره هم حس گوشم افتاده گوشه رینگ خب در قلبم درکه قلبم درکه
گوش افتاده گوشه رینگ چی میشه؟ هی دارن میزنن، هی میکنن توش، هی دارن میکنن. آره آره افتاده گوشه رینگ دارن هی میزن گوشمو، مثلا دارن با حرفاشون هی گوشه منو پر میکنن، مثلا میدونی همچه حالتیه دیگه، درسته؟ داده گوشه رینگ دره قلبم درکه، دره قلبم درکه، درک این جهنم. خب میدونی چیه میگم؟ به درک واسه شدن، به جهنم واسه شدن دیگه. خب میدونی نه اون درکه مثلا جا. خب دره قلبم درکه، جلو هر قدمم داره حس، کشیده خط قرمز یه شکل پدر، یه روش پدر بزرگ، یه رو کتم با یه نقاب، یه رو لای خطای کتاب، انگاری کل وجودش کین از من، پر نفسم اون بین از پر دست و پاس، من بی دست و سپاس و بی کس، روحم وقت به تقضیهشه، نصفشو خورده به یه بقیهشه، من کل آپارت کن آتیش بکشم تا بلکه به سوز ریشش. خب اینجا من نمیدونم تو فهمیدی اون شعر صحبت میکنه، من نگرفتم چه زسته، گم شدم تو این خوندنش حاجی. عجب، ببین من میدونستم این حسی که منتقل میکنه خیلی جالبه، فوق العاده است، فوق العاده است، فلان جذب، ولی خب همین هست که ببین یه میدونی من میفهمم الان، حالا نه تنها الان، یادم رفته بود واقعیتش، الان دوباره یادآوری بهم شد. خب چرا مثلا جذابیت مثلا این رپ آهنگای مثلا زیرزمینی و اینا چی؟ حالا زیرزمینی یعنی آهنگ گوش میدن حالا هرچ به هر دلیلی. خب چون مثلا بازم یه جوری فکر کنم مثلا آهنگا که خود به فکر وامی دارن دیگه. خب مثلا که با دوست داری با فکر تنها باشی پس میکشی کنار. حالا این مینستریم، این از این قد نه آخه مینستریم، حالا ولش اون بحث نیرم چلو. خب میخوام بگم هنر مثلا ببین نکن یک داستان چیه، داستانی که هنر دارن و هنرشون رو اکسپلور میکنن. خب کسی که مثلا اونایی که مثلا ما بهشون میگیم مینستریم، خب هنرشون هنر دارن نه ندارن، زیاد اکسپلور نمیکنن، چون آخه فهمیدم مثلا این جواب میده پس همین ما بریم دیگه دنبال این که اکسپلور بکنیم مثلا ببینیم که چه چیز دیگه هم باحال میتونه باشه. خیلی کم آدمایی که این کارو میکنن. میشه میگم مثلا ته تهش مهرادیدن من میشستم که یه ذره میدونی این برام ور میکنه چه خبره، چه کارهای دیگه میتونه انجام بده. متوجه این؟ حالا یه بقیه شد من کلا پارت کن آتیش بکشم تا بلکه به سوز ریشش، معیوسم معیوسم من یه قلام حلقه به گوشم، پیچی منو اینطوری مجبور کرد تا از هر چیزی که دوست دارم دوشم، دیدی گای کابوس ببینی که باید در بری، هر طوری هست میخوای یاد بزنی و در نمیاد کلمت، توی بیداریم اینطور فلجم با یلانا ساهر بشه ما، وقتی که حاضر میشه راه آسمون کامل میشه، آیا این جاد باطل میشه، همسایی پای میاد دل خورم، پای میره صدای دل خورم، باید ماهی ماهت تون کر میارم زیر تختم قایمش کنم. اوکی اونجا هم که گفت آقا گوشیم زمین کنه بعد، ولی بهش گفتش توی تونگت بمون، با من بایدم بیارم زیر تحتم قایمش کنم. چرا؟ به اینجا یه بولی بزنم عقب بفهمم چی گفتش. آره این که یه تقا پایینی هست که این معنی جالبی تری داشته شده، داردی گوش کنیم دوستم. یکس روحم وقت به تغذیهشه، نصفشو خورده به یه بقیهشه، من کلا پارت کن آتیش، روحم حکم تغذیهشه، روح من تغذیه اونو، اون از روح من تغذیه میکنه، روح منو میگیره ازم. خب نصفشو خورده، نصف دیگهش هم پین و نصف بقیهشه. روحم وقت به تغذیهشه، نصفشو خورده به یه بقیهشه، من کلا پارت کن آتیش بکشم تا بلکه به سوز ریشش، معیوسم معیوسم من یه قلام حلقه به گوشم، پیچی منو اینطوری مجبور کرد تا از هر چیزی که دوست دارم دوشم، دیدی گای کابوس ببینی که باید در بری، هر طوری هست میخوای یاد بزنی و در نمیاد کلمت، توی بیداریم اینطور فلجم با یلانا ساهر بشه ما، وقتی که حاضر میشه راه آسمون کامل میشه، آیا این جادو باطل میشه، آیا این جادو باطل میشه. خب میگه ماه در بیاد مثلا نور بزن و راه باز، راه یعنی راهو بتونی ببینی و این حرفا. نیست اجازه گفت اینجوری که میخوای داد بزنی ولی نمیتونی اینجوری بلند چی. آره کابوسی که مثلا تو کابوس هی داری در میری ولی مثلا نمیتونی ازش فرار کنی. نه شما تو زندگی مثلا الان یه جوری شده که اونجوری هرچی میخواد در بری نمیتونی و زندگی هم حالا آلردی انقدر وحشتناکه شبیه کابوسه. ببین من واقعیتش مثلا اینه که واسه خیلی ها زندگی اینجوریه، خیلی ها اینجوریه. آره و نمیتونن ازش راهش، نه که نمیتونن، بالاخره راهش وجود داره ولی اونا نمیتونن، تو مثلا تو گیر کنی نمیدونی راهش کجاست. درست. چی خواستی بگی؟ میگن دیدی بعضی وقت نه حالا شما این شی شدین یا نه، بعضی یه بار یکی دو بار اصلا اتفاق افتاده مثلا حتی میخواد خواب بلند شه تو حالت خوابیداریه
ولی بدنت قفل شده تکون نمیتونی بخوری، از این داد بزنی. آره پرالیسیس دیگه. خب حالا مردم میگن بختک اشتباه اون در واقع اینه که آقا خیلی سجا بدنت وقتی که اینم بگم الان تا نفهمیدن تا رد نشیم، اینی که کیان گفتهش اینه که آجی تو وقتی خوابی بدنت به صورت فلج تمپوری و موقت میره، خب که تو بلند نشی که داری خواب می‌بینی همونا رو اجرا بکنی. بعد واسه همین بعضی وقتا یهو تو هوشیار میشی قبل اینکه بدن مثلا مغزت بدن تو باز کرده باشه قفلشو. خب واسه همین اونجوری میگن بخیر ولی ربطی نره. وقتی که حاضر میشه راه آسمون کامل میشه، آیا این جادو باطل میشه؟ حبسای پای میاد دلخورم، پای میره صدای دلخورم، باید ماهی ما اتون کر بیارم زیر تختم قیمش کنم. همون شد؟ آره یه همون شد دیگه. به این ماهیه رو در بیارم و مثلا قایمش کنم اونجا، نمیم ماهی سمبوله چی بود ولی هرچی بود بعدش گفت که همسایه قاطی الان میکنن و فلان این حرفا، مثلا اینجوری انگار میخواد زمانو قایمش بکنه. آره گفتش که همسایه پایین ناراحت هست، دلسای دلهورم میره پیششون. آره فکر کنم یه ربطی داشتش، حالا من نگرفتم اونجا. ماهی اصلا نواده اصلا اون ساید هنوز چیز نشده، بد نشده، چون مثلا هنوز اون خوبی و مثلا اون لطیفیشه. اون شاید اون شاید مثلا اون تیکه ازشه، خب که هنوز یه جورایی تحت تاثیر قرار نگرفته. توجهی؟ چون گوشش کنار رینگ هی داره مثلا حرف میشنوه، نه من میگه آقا من اینجوری شدم اینطوری شدم، چون یکی دو جام گفت دیگه مثلا تاثیر گذاشته روم و من و چه جوریه که انقدر عوض شدم. آقا به نظرم که خب ترک خیلی باحالی بودش. خب و خب این به نظر من پرامیس میدونی چجوری بگم یه جورایی تضمین میکنه که اون تضمین که نه ولی نشون میده که مثلا ادامه آلبوم هم چیزای باحالی باید باشه. خب حالا من فکر نمی‌کنم بتونیم ادامه آلبوم رو ریاکشن بدیم، می‌بینیم که ولی احتمالاً خود زیاد خودم گوشش بکنم ببینم که داستان چی بوده. ولی یادم گذشته ازش همه آهنگای مختلف که آدم گوش می‌کنه، هر از چنگای بعد همچین چیزایی گوش کنه خیلی جالبه، خیلی حس جالب و جدیدیه واسه آدم. ما بعد از گوز مثلا همچین حسی دوباره درک تجربه نکرده بودم که الان خیلی جالب بود واسه ما. من نمی‌دونم چرا اومده بود ما گوش نکردیم. خب آره اومده بود منم از اون دیگه گوش نکرده بودیم. آره آره به هر حال نظرتون چیه تو کامنت ها بنویسید. مرسی بیدوتون جانی آی کمی با سون شیر بکنین، لایک سابسکرایب زنگولیاتون نره واسه ویدیوهای بعدی. تا ویدیو بعدی فعلا.